من که شنیدم بلا فاصله گفتم واو عجب تجربه ای. مگه میشه یه کودکی که 3 سال 4 سالشه بتونه تجربه خروج از بدن داشته باشه؟ حالا این اتفاق افتاده و تجربه گری داریم که 3 یا 4 سالگی براش این اتفاق میفته. البته نه یک تجربه NDE Near Death Experience یا تجربه نزدیک به مرگ نیست. این یک تجربه OBE یا Out Body Experience هستش، یعنی تجربه خروج از کالبد که برای یک کودک 3 الی 4 ساله اتفاق میفته. بیش از این معطلتون نمی کنم و میریم سراغ تجربه گر امروزمون. سلام جناب باقرزاده. من 2 تجربه داشتم، دوست داشتم که این رو به اشتراک بذارم. حتی خب خیلی شاید تجربه نزدیک به مرگ بهش نشه گفت. اولیش در واقع خروج از بدن هست و دومیش تجربه شهودی هست. تجربه خروج از بدنم برمیگرده به سن کمتر از 5 سالگی. حالا چرا میگم کمتر از 5 سالگی؟ به این دلیل که ما تو سن 5 سالگی پدرم خونه‌ای که درش زندگی میکردیم یه خونه یه طبقه بود و من تو سن 5 سالگی یادمه که این خونه رو پدرم در واقع تخریب کرد و یه خونه دیگه ای ساخت چند طبقه و این تصویری که تو ذهنم هست از خروج از بدن مربوط به اون خونه قبلی هست. اون خاطرات اون خونه رو هنوز تو ذهنم هست و اینکه حالا دقیقاً چه سنی بودم واقعیتش نمیدونم. حالا 4 سالم بود، 3 سالم بود، چقدر 5 سالم بود نمیدونم. فقط میدونم که زیر 5 سالگی بودم. اینم به این شکل بود که چندین بار برام پیش اومده بود. من یکیشو خدمتتون میگم. مثلا در حال حرکت بودم توی محیط خونه و حس میکردم که قدم بلند شده و اومدم بالاتر و از بالا دارم همه جا رو میبینم. این که میگم بالا شاید مثلا یه چیز هولوش مثلا نزدیک به 2 متر می اومدم بالا و حالت معمول شما وقتی دارید حرکت میکنه قاعدتا پاهاتون نمیبینیم و تصویر روبرو رو میبینی، یعنی دیدتون به صورت افقی هست. ولی موقعی که این حالت بر من پیش می اومد، همین که حس میکردم قدم بلند شده و همین که از بالا پاهامو میدیدم و که دارم حرکت میکنم و دیدمم تقریبا عمودی بود، یعنی از بالا به پایین داشتم نگاه میکردم. و نکته جالبش هم این بود که در واقع جسمم به اون کاری که داشت انجام میداد ادامه میداد. یعنی مثلا خدمتون تجربه گفتم در حال حرکت بودم تو اتاق، اومدم بالا، از بالا خودم میدیدم، پاهمو میدیدم که داره به ترتیب تناوبی جلو عقب میره و من دارم جلو میرم و از بالا دارم فرش قرمز رنگ زیر پام رو دارم میبینم. خب من اون بچه بودم، خیلی متوجه اینجور مسائل نبودم. یادم یه بار اینو به مادرم گفتم مامان من الان اومدم بالا، از بالا داشتم خودم رو نگاه میکردم که یادمه نمیدونم خواهرم بود یا برادر بزرگم بود، اون متوجه شد، گفت مامان انگار روحش بیرون اومده از بدنش. که اینجا مادرم ناراحت شد، گفت نگو بچم مگه مثلا مرده، بچم زنده است فلان، این حرف نزن. و این خاطره تو ذهنم مونده بود. خب اون موقع خیلی متوجه این موضوع نشدم و در واقع الان به این نتیجه رسیدم که ظاهراً چندین بار در سن کودکی حالا به هر دلیلی رو هم
در واقع از جسم میومد بیرون و خیلی سریع البته برمیگشت. مثل این بود که انگار یه کشی وصل از بدنم، از جسمم به روحم. وقتی این بالا میومد دوباره این کشه باعث میشد این سریع برگرده تو جای خودش. این تجربه که در واقع خروج از بدنم بود. تجربه دیگه هم مربوط به پدرم هست. پدرم خب آدم فعالی بود. تا 2 سال قبل از فوتش که تقریبا تو سن 80 سالگی فوت شدن ایشون، خدا همه رفتگان رو بیامرزه، کار میکرد. ولی خب تو اون 2 سال آخر به خاطر نارسایی ریه که داشت دیگه واقعا توان این که سر کار بره نداشت. یعنی حتی یه مسیر کوتاه هم میخواست پیاده راه بره باید میشست. توی این مسیر کوتاه چند بار میشست. ایشون خب اواخر عمرشون تقریبا، حالا به گفته دکتر، 7% ریش کار میکرد و دیگه توی خونه دیگه مونده بودن توی خونه. حالا چندین بار هم بخاطر که یه دفعه حالشون بد میشد بیمارستان میبردیم، یه چند روز اونجا بودن، دوباره برمیگشت خونه و تو بستر بودن بیشتر. حالا سال آخر یادمه یه بار شاید مثلا 3-4 ماه قبل فوتشون بود که طبق معمول رفته بودم دیدنشون. بهم گفتش که بابا اومد بهم گفتش که باید بریم. منظور از بابا پدر بزرگم، پدر خودشون، پدرم بود. من پرسیدم که تو خواب اینا دیدین؟ پدرم گفتن که نه، همینجا که نشسته بودم تو خونه اومد و بهم گفت که باید بریم. من چون خیلی متوجه نشدم اینا سعی کردم به فال نیک بگم. گفتم انشالله معنیش اینه که خوب میشه. حالا بیشتر اون موقع تو ذهنم این بود که خواب دیده یا رویا بوده. گفتم حالا انشالله تعبیرش اینه که خوب بشه. این گذشت تا تقریبا 1 ماه یا 2 ماه مونده بود به فوتشون. دوباره تو موقع که رفته بودم برای دیدنشون تو خونه بهم گفتش که بابا دوباره اومد و بهم گفتش که این رخت خواب رو جمع کن که دیگه باید بریم. دوباره من همون سوال کردم، گفتم که منظور تو اینه که تو خواب دیدین اینو؟ گفت نه من بیدار بودم، اومد جلومو، من تو رخت خواب بودم، اومد گفت رخت خواب جمع کن باید بریم. من با سعی کردم به فال نیک بگیرم. گفتم نه، منظور بابا این بوده که شما حالت خوب میشه دیگه، این بستر بیماری رو جمع میکنید و مثل گذشته حالا زندگی میکنید. پدرم باز تاکید کرد که نه، این انگار من باید برم. باز من حالا خیلی مسئله رو جدی نگرفتم و میگفتم که حالا انشالله پدرم زنده است با همین شرایطی که داره. این گذشت تا حالا 1-2 ماه بعد پدرم فوت شد و خب ضربه سختی بود در واقع به نظر عاطفی. ما توی بیزهرا بعد از اینکه جسد رو شستشو دادن، میدونید که بعد میارن تو محوطه سرپوشیده غسال خونه تو تهران و نماز میت رو میخونن. ما نماز میت رو که خوندیم زیر در واقع تابوت رو گرفتیم و شروع کردیم به حرکت از اونجایی که نماز میخونم به سمت جایی که آمبولانس هست و جسد رو میبره سر در واقع خاک. توی مسیر که من زیر تابوت هم گرفته بودم، یک دفعه بابا اومد جلو چشمم، یعنی میدیدمش و خیلی خوشحال بود، سرحال بود، میپرید این ور اون ور یه جورایی مثل یه جوون که خیلی قبراق و در واقع سرحاله و به من میگفت مسعود ببین
من حالم خوب شده، من دیگه سخت نیست برام، حالم خوب شده، من میتونم بپرم این ور اون ور. و جلو چشم انگار که میپرید این ور اون ور. پدرم زنده که بودن یه اصطلاحی داشتن، یه کسی که اینجوری بود مثلا میپرید این ور اون ور، پاش حرکات سریع میکرد و اینا، میگفت این چاچا میرقصه. تو ذهنم اینجوری اومد که آقا داره چاچا میرقصه. و این گذشت. حالا دفن و مراسم دفن انجام دادیم اینا. فردا شب که خونه پدری برها برادر و خواهر و مادر جمع می شدیم، حالا دعایی بخونیم، قرآنی بخونیم برای بابا، خواهر کوچیکم یه دفعه در اومد گفت من دیشب خواب آقا رو دیدم که این گنجیش میپرید این ور اون ور. به من گفتش که ببین من حالم خوبه، مشکلی ندارم دیگه، منظور این که ریم دیگه اذیت نمیکنه، خیلی راحتم. و آقا چاچا میرقصید انگار. دقیقا این اصطلاح از دهان در واقع خواهرم هم خارج شد. من راستش چیزی اونجا نگفتم. حالا یه جورایی به این دلیل بود گفتم اگر این موقع بگم و بگم تو بیداری من اینو دیدم، بقیه میگن که حالا یکی ممکنه بشنوه بگه پدرش از دست داده، خود وضعیت روحی روانیش به هم خورده، داره مثلا هزیون میگه یا هم چیزی. من این چیزو نگفتم. رفت تا حالا یادم نیست شاید یه روز دو روز بعد از این دوباره پدرم رو دیدم. این بار تصویری که دیدم به این شکل انگار توی حالا خونه‌ای جایی هستم، کلبه‌ای هستم و پدرم اومد داخل، از در ورودی اومد داخل، سلام علیک کرده و اینا. دیدم پدرم خسته است و لباس خوبی تنش بود ولی مثلا خاکی شده بود یه مقدار، انگار که مثلا یه جایی که حالا زمین بوده اینا اونجا بوده. ازش پرسیدم کجا بوده و چرا مثلا خسته اینقدر فلان. به گفتش که یه جایی رو به من دادم و قرار من اینجا رو آباد کنم. خب من گفتم پدرم خب معمار بود، کارش در واقع ساخت و ساز بود. پدرم گفت آره یه جایی رو به من دادن قراره اینجا رو آبادش کنم، بسازم و اینا. گفتم کجای؟ حالا اشاره کرد مثلا روبرو من در واقع انگار که مثلا خونه 2 تا دیوار با فاصله از همدیگه داشته باشه و شما اگه زاویه‌تون رو تغییر بدین میتونین اون فضا رو ببینین، یه خودتون رو جابجا کنین جلو بریم. من این کار کردم، یعنی اومدم رفتم جلو، از بین این 2 تا دیوار اون جایی رو که دادن رو ببینم. جایی که دیدم یه جایی بود خیلی خیلی وسیعه. حالا اگر تو این حالت عادی دنیایی که ما هستیم شما جاهایی قطعا بودیم، من خودم بارها بودم که شما 360 درجه دور خودتون بگردید یه زمین صاف رو میبینیم، باز به این نمیشه گفت عظیم، ولی انگار دید من در اونجا دید اون چیز که داشتم میدیدم در واقع بعد سه‌ای نبود و عظمت و بزرگی اون زمین رو میتونستم درک کنم. به نظرم اینقدر این زمین وسیع بزرگ بود که ترسیدم جلوتر برم و این زمین رو به صورت کامل و همه جانبه در واقع ببینمش. یعنی به نظرم خیلی عظیم اومد و یه ترسی در وجود من بود که میترسم برم کامل در واقع این، یعنی برم جلوتر این زمین رو کامل ببینم. یه جورایی مثلا اینجوری فکر میکنم که مثلا یه کوره مثلا کوره مریخ دادم پدرم و قراره تو این مثلا درخت بکاره، خونه بسازه و
حالا به دید زمینی مثلا یه پروژه خیلی بزرگ بودش که به یه نفر بدم و قراره اینجا رو آبادش بکنه. خب این در واقع تجربه شهودی تموم شد و رفت. دوباره مثلا فرداشم، حالا یادم نیست، پس فردا دوباره خونه پدری جمع بودیم با خواهر برده و دوباره خواهر کوچیکم گفتش من دیشب خواب آقا رو دیدم. گفتم چی بود؟ حالا تو جمع داشت میگفتن. گفتش که آره آقا رو دیدم که خسته بود و حالا انگار که خیلی کار کرده بود. به آقا یه زمین خیلی بزرگ داده بودن و قرار بود اینجا رو آبادش کنه، بسازه، خونه بسازه، حالا باغ و فلان. اینجا دیگه راستش من نتونستم نگم. گفتم راستش الان این دوتا موضوعی که شما گفتی تو این چند روزه، من دقیقا روز قبلش اینو تو بیداری میبینم و شما میای این رو میگی من در خواب دیدم. حالا یه جورایی هم تایید در واقع چیزی بود که من دیده بودم، چون من به هر حال اینو میدیدم و حالا دفعه اول که اصلا چیز نکردم، گفتم حالا بگم میگن این نظر روحی روانی به مشکل خورده. و دفعه دوم دیگه به خاطر اینکه ایشون 2 بار این اتفاق افتاد و چیزی که من تو بیداری میدیدم ایشون میومد خوابش تعریف میکرد بدون که حتی ما یه کلمه در این مورد با هم صحبت کرده باشیم، یه جورایی یه تأییدیه بود برا من که اون چیزی که به صورت شهودی میدیدم یه واقعیت بوده و شاید خواب و خیال و نمیدونم تصویرسازی ذهنی و اینجور مسائل نبوده. و شاید اگر خواب خواهرم نبود یا اگه ایشون میدید و تعریف نمی کرد، من با این قطعیت نمی گفتم یه دیده در واقع شهودی بوده، یه چیزی بود که از اون ور در واقع القا شده بوده به من. اینجا در واقع دو تجربه بنده تموم میشه. البته یک بار دیگه هم باز پدرمو تو همون حالت حالا چند روز بعدش دیدم. حالا مطلبی رو گفت که این واقعیتش دیگه به کسی نگفتم و گذاشتم اگر انشالله اون هم به واقعیت پیوست اون موقع در واقع بگمش. خیلی ممنونم از شما مسعود عزیز. انشالله در روزی خاص، در مکانی خاص، دور هم همه با هم دیگه به قول پدر چاچا برقصیم. تا انتشار یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.